به نام خدا. سلام، وقتتون بخیر. 2 تا ایمیل دریافت کردم. بچه ها ایمیل زده بودن چرا ما هرچی آمبولانس میزنیم به برق بخاری درجهش روشن نمیشه. ببینید این آمبولانس هایی که الان من داخلشم، آمبولانس هایی که مستقیم از آلمان اومدن، اینا بخاری درجه ندارن. ولی آمبولانس هایی که به قول من خود ایران مونتاژ کرده، اینا بخاری درجه دارن. به قول معروف اینا تابستانن، اونا زمستانن. به خاطر همینه یه سریشون دارن و یه سریشون ندارن.